تلسکوپ فضایی جیمز وب یکی از بزرگترین قدم‌های ما بود برای شناخت دنیایی که توش زندگی می‌کنیم. از ویدیوی قبلی که در موردش منتشر کردم تا الان کارهای خیلی زیادی انجام داده که امروز می‌خوام چند تا از مهم‌تریناشو با هم بررسی کنیم. پس ذهن خودتون رو رها کنید تا به دورترین فاصله‌ها بریم و عجیب‌ترین چیزا رو ببینیم. اسپانسر این برنامه هم شرکت فیوتک تو جنوب کالیفرنیا است که زمینه فعالیتش ابزارهای دقیق اندازه‌گیری و سنسورهای پیشرفته و رباتیکه. فیوتک تو پروژه‌های بزرگ ناسا مثل شاتل فضایی دیسکاوری و مریخ‌نورد کیوریوسیتی نقش پررنگی داشته. برای اطلاعات بیشتر میتونید به سایتشون سر بزنید یا لینکدین فیوتک رو دنبال کنید که تو بخش توضیحات همین ویدیو گذاشتم. چیزایی که می‌خوام در موردشون صحبت کنم به سه دسته تقسیم می‌کنم. گروه اول کهکشان‌ها و ستاره‌ها، گروه دوم سحابی‌ها، گروه سوم هم سیارات. بریم سراغ گروه اول، یعنی کهکشان‌ها و ستاره‌ها. یکی از جالب‌ترین تصاویری که تلسکوپ وب تهیه کرد مربوط به سیستم ستاره‌ای WR-140 بود که حدود 5400 سال نوری از ما فاصله داره، داخل کهکشان خودمونه. نکته عجیبش همین حلقه‌های هممرکزیه که اطراف این سیستم دیده میشه. سپتامبر 2022 که تصاویرش منتشر شد، بحثای زیادی تو اینترنت ایجاد کرد. یه عده‌ای نظرشون این بود که این حلقه‌ها رو جای دیگه‌ای تو طبیعت ندیدیم. احتمالاً کار موجودات فضاییه. اما تحقیقاتی که انجام شد نشون داد یه پدیده کاملاً طبیعیه. این سیستم از دو تا ستاره بزرگ تشکیل شده که روی مدارهای بیزی شکل دور همدیگه میچرخن. هر 8 سال یه بار به هم نزدیک میشن و دوباره از هم دور میشن. وقتی نزدیک میشن، به خاطر اثراتی که رو همدیگه میذارن، اطرافشون یه مقدار زیادی غبار ایجاد میشه. بعدش بادهای ستاره‌ای قدرتمندی که از سطحشون منتشر میشه، این غبارها رو هل میده به سمت بیرون. فاصله بین این حلقه ها نشون دهنده دور و نزدیک شدن این دوتا ستاره به همدیگه است. این سیستم شگفت‌انگیز حدود 16 سال پیش توسط تلسکوپ زمینی کک تو هاوایی بررسی شده بود. ولی خب اون زمان فقط دوتا حلقه اولش رو دیده بودیم، در حالی که تلسکوپ وب تونست 17 تا حلقه پیدا کنه. حتی اطلاعات وب نشون داد غباری که این حلقه ها رو میسازه حاوی مواد ارگانیک و ذرات غنی از کربنه، یعنی اون مولکول های اولیه ایجاد کننده زندگی تو این غبارها وجود داره. مورد بعدی دورترین کهکشانیه که تا حالا تونستیم پیدا کنیم. ستاره شناسا با استفاده از داده های تلسکوپ وب روی پروژه کار میکنن به نام گلاس که یکی از خوشه های کهکشانی معروف به نام پاندورا رو با دقت بالایی بررسی میکنن. این خوشه به صورت یه لنز گرانشی عمل میکنه که باعث میشه کهکشان های پشت سرش بزرگتر دیده بشن. تو این پروژه دو تا کهکشان خیلی دور پیدا کردن به نام Z11 و Z13 که مربوط میشن به حدود 13.5 میلیارد سال پیش. کهکشان Z13 به نظر میاد قدیمی ترین کهکشانیه که تا این لحظه تونستیم پیدا کنیم. یعنی احتمالاً یه چیزی حدود 300 میلیون سال بعد از بیگ بنگ تشکیل شده. اما غیر از دورترین کهکشان، تلسکوپ وب دورترین و قدیمی ترین ستاره هم به ما نشون داد. این ستاره به نام ایرندل سال 2022 توسط تلسکوپ هابل کشف شده بود. اما تلسکوپ وب تونست تصویر بهتری ازش به ما بده. دیدن ستاره های کهکشان خودمون شاید خیلی کار سختی نباشه، اما پیدا کردن ستاره های تو کهکشان های دیگه اصلا ساده نیست. ستاره ایرندل 12.9 میلیارد سال نوری از ما فاصله داره که به لطف لنز گرانشی تونستیم ببینیمش. البته نیاز به بررسی بیشتری داره، چون فاصلش با ما اونقدر زیاده که ممکنه یه ستاره تکی نباشه، شاید یه ستاره جفت باشه یا حتی یه خوشه از ستاره ها.
مورد بعدی کشف سردترین یخ بین ستاره‌ای بود. یه ابر مولکولی تو فاصله 500 سال نوری از زمین داخل صورت فلکی آفتاب‌پره است. این ابر مولکولی اونقدر ضخیم و متراکمه که نور ستاره‌های پشت سرش نمیتونه ازش رد بشه و به ما برسه. برای همین قدیما فکر میکردیم هیچ چیزی تو این مناطق وجود نداره. شبیه سوراخ‌هایی تو فضا بودن. تلسکوپ وب تونست به اعماق این ابر نفوذ کنه و یخ‌های بین ستاره‌ای پیدا کنه که حاوی مولکول‌های ضروری برای تشکیل زندگی بودن با دمای 263 درجه زیر صفر. ترکیباتی مثل آب، کربن دی اکسید، متان، آمونیاک یا حتی متانول تو این ابرها پیدا شده. نکته جالب اینجاست که متانول وقتی با مولکولای دیگه ترکیب میشه میتونه آمینو اسیدها رو ایجاد کنه که بلاک‌های سازنده پروتئین‌ها هستن. وجود متانول تو این ابرهایی که بعداً فشرده میشن و تبدیل به ستاره‌ها و سیارات میشن شاید به این معنی باشه که ساخته شدن مولکولای ضروری برای زندگی جزو فرایند تشکیل ستاره هاست. شاید زندگی اونقدر هم که ما فکر میکنیم کمیاب نیست. سال 2016 هم فضاپیمای روزتا داخل غبار دنباله‌دار چوری تونست ردپایی از گلایسین پیدا کنه، آمینو اسیدی که از اجزای اصلی سازنده بیشتر پروتئین هاست. برای همین این طرز فکر وجود داره که مولکولای سازنده حیات اول روی این دنباله‌دارها تشکیل شدن، بعد به زمین منتقل شدن و اولین موجودات زنده رو ایجاد کردن. پروژه بعدی کهکشان کارتویل یا چرخ گاری بود که حدود 500 میلیون سال نوری از ما فاصله داره و سال 1941 کشف شد. یک کهکشان حلقه‌ای زیبا که خیلی هم کمیابه. ویدیویی که می‌بینید با استفاده از تلسکوپ وب تولید شده. از ستاره‌ها و کهکشان‌ها عبور می‌کنه تا برسه به کهکشان کارتویل. یه ابر سیاه چاله تو مرکز این کهکشان وجود داره و ستاره های زیادی اطرافش متولد میشن. به نظر دانشمندا دلیل این ظاهر حلقه‌ای عجیبش برخوردیه که 700-800 میلیون سال پیش با یه کهکشان کوچیک‌تر از خودش داشته. اما یکی دیگه از تصاویر فوق‌العاده‌ای که تلسکوپ وب تهیه کرد مربوط به کهکشان مسیه 74 بود که معروف به کهکشان فانتوم. این عکس هابل، اینم عکس جیمز وب. کهکشان فانتوم حدود 32 میلیون سال نوری از ما فاصله داره و داخل صورت فلکی ماهی قرار گرفته. تصویر بعدی هم مربوط به برخورد دو تا کهکشان بود با اسم مشترک IC1623 که 270 میلیون سال نوری از زمین فاصله دارن و داخل صورت فلکی نهنگ قرار گرفتن. هابل هم قبلا از این برخورد عکس گرفته بود، ولی خب تلسکوپ وب به خاطر استفاده از پرتوهای فروسرخ تونسته به اعماق غبار این کهکشان نفوذ کنه و ستاره هایی که در حال تشکیل هستن و با جزئیات زیادی نشون بده. حالا بریم سراغ گروه دوم، یعنی سحابی ها. یکی از دلایل اصلی بررسی سحابی ها با تلسکوپ وب اینه که ابزارهای خیلی خوبی برای رصد پرتوهای فروسرخ داره که میتونه تا اعماق گاز و غبار این سحابی‌ها رو ببینه. در نتیجه باعث میشه دانش ما از فرایندهای تشکیل ستاره‌ها بیشتر بشه. مورد اول یه تصویر بی‌نظیر از ستون‌های آفرینش. این یه بخشی از سحابی عقابه که تو صورت فلکی مار قرار گرفته و حدود 7000 سال نوری از ما فاصله داره. پس تو کهکشان خودمونه. ظاهرش شبیه چند تا ستونه که داخلشون گاز و غبار به هم فشرده میشه و ستاره های جدید متولد میشن. برای همین معروف شده به ستونهای آفرینش. این تصویر توسط تلسکوپ هابل گرفته شده، ولی خب وب تونست جزئیات خیلی بیشتری به ما بده. مورد بعدی عکسی بود که از سحابی معروف روتیل گرفت. این سحابی حدود 160 هزار سال نوری از ما فاصله داره و داخل کهکشان ابر ماژلانی بزرگ قرار گرفته. یکی از کهکشانهای همسایه ما. اونقدر درخشانه که قدیما فکر میکردن یه ستاره است. مخصوصا این وسطش میتونید یه تعداد خیلی زیادی ستاره های آبی رنگ جوون ببینید که نمونهشو کمتر جایی میشه پیدا کرد.
یه تصویر دیگه مربوط به صحابی NGC 346 بود که 210 هزار سال نوری از ما فاصله داره و داخل کهکشان ابر ماجلانی کوچیک قرار گرفته. یکی دیگه از کهکشانهای همسایه ما. بعدی تصویر صحابی شکارچی بود. اینم یکی از مناطق معروف تولد ستاره هاست که حتی با چشم غیر مسلح هم میتونید ببینیدش. کافیه اول صورت فلکی شکارچی رو پیدا کنید. اینجا هم تصویر جیمز وب و وقتی با تصویر هابل مقایسه می‌کنیم جزئیات خیره کننده‌اش کاملاً مشخصه. خب حالا نوبت کشفیات تلسکوپ وب در مورد سیاراته. اول سیارات فراخورشیدی، یعنی اونایی که جزو منظومه خورشیدی ما نیستن بلکه تو نقاط دیگه ای از کهکشان ما قرار گرفتن. کلن رصد سیارات نسبت به ستاره ها و کهکشان ها کار خیلی سخت‌تریه، چون هم اندازه‌شون خیلی کوچیک‌تره، هم نور زیادی از سطحشون منتشر نمیشه، تو نور ستاره ها گم میشن. این اولین تصویر مستقیمیه که تلسکوپ وب از یه سیاره فراخورشیدی گرفته. پس هنوز خیلی فاصله داریم با دیدن یه تصویر از سطح یه دنیای بیگانه. بین سیارات رصد قولهای گازی نسبتاً راحت تره. سیاراتی مثل مشتری و زحل خودمون. برای همین یکی از فعالیت‌های تلسکوپ وب رصد این سیارات گازی بوده. اما اوایل 2023 تونست اولین اطلاعات خودش رو از یه سیاره فراخورشیدی صخره‌ای به دست بیاره که حدود 40 سال نوری از ما فاصله داره، داخل صورت فلکی اوکتانز. تقریبا اندازه زمینه ولی خیلی گرمتر، به گرمی سیاره زهره. اما این تلسکوپ روی سیارات منظومه خودمونم کار کرده. یکیش تصاویر مختلفیه که از مشتری گرفته. نکته که اهمیت داره اینه که تلسکوپ وب میتونه قمرها و حلقه ها رو با وجود نور زیادی که از سطح این سیارات منتشر میشه ببینه. برای همین دانشمندا امیدوارن بتونن در آینده جزئیات بیشتری از این اجرام ثبت کنن. از مریخ هم تصاویر خوبی گرفته. البته این نکته رو باید در نظر بگیریم که تلسکوپ وب کلن برای رصد نقاط خیلی دور طراحی شده. هرچقدر سوژه عکاسیش فاصله بیشتری داشته باشه، حرکت آهسته تری داره، شدت نورش هم خیلی زیاد نیست. برای همین عکس برداریش نسبتاً راحت تره. مثلا برای عکس گرفتن از مریخ، به خاطر پرتوهای فروسرخ شدیدی که از سطح این سیاره منتشر میشه، مجبور بودن از نوردهی خیلی کوتاه مدت استفاده کنن تا عکسشون زیادی روشن نباشه. غیر از مریخ و مشتری، سراغ نپتون هم رفته. جزئیاتی از حلقه های نپتون ثبت کرده که قبلا ندیده بودیم. تو این عکسش 7 تا از 14 تا قمر نپتون دیده میشه. این یکی که اسمش ترایتونه از بقیهشون روشن‌تره، چون از نیتروژن متراکم و منجمد پوشیده شده که باعث میشه بیشتر نور خورشیدی که بهش تابیده میشه رو بازتاب کنه. به عنوان آخرین بخش یه کوچولو از مشکلات این تلسکوپ میگم. خب با این همه هزینه‌ای که صرف ساخت و پرتابش شده، بهتره تا سالهای زیادی به کارش ادامه بده و چشم ما برای دیدن عجایب این دنیا باشه. اما تا همین الان هم نقص فنی داشته، هم برخورد شهاب سنگ. نقص فنیش سپتامبر 2022 بود که ناسا اعلام کرد یکی از چرخهای دوربین فروسرخ میانیش دچار مشکل شده، که دانشمندا تونستن از رو زمین با تغییراتی که تو عملکردش دادن مشکل رو برطرف کنن. دردسر بزرگتری که براش پیش اومد این بود که می 2022 یه شهاب‌سنگ ریز به یکی از 18 تا آینه اصلیش برخورد کرد. آسیبش اونقدر زیاد نبود که جلوی فعالیتش رو بگیره، ولی به هر حال این اتفاق بازم ممکنه بیفته. طبق گفته ناسا تا الان یه چیزی حدود 14 تا شهاب‌سنگ ریز به آینه های وب برخورد کرده. برای همین دانشمندا تصمیم گرفتن جهت این تلسکوپ رو تو زمانهای مختلف به سمتی برگردونن که احتمال برخورد شهاب‌سنگ به آینه هاش کمتر بشه. چون یه شناخت تقریبی دارن از اینکه تو هر زمانی احتمال اینکه شهاب‌سنگا وارد محدوده این تلسکوپ بشن چقدره. 100% نیست، ولی به هر حال میتونه کمک کننده باشه.
جولای 2022 یه فیزیکدان فرانسوی عکسی منتشر کرد که ادعا می‌کرد تصویر تلسکوپ وب از پروکسیما سنتوری نزدیکترین ستاره به خورشید ماست. کلی وایرال شد و در موردش صحبت کردن، اما بعدش اومد گفت که این فقط عکس یه سوسیس بوده. نباید به حرف هیچ کس اعتماد کنید. الان چندین ترابایت اطلاعات خامی که تلسکوپ وب ارسال کرده رو اینترنت آپلود شده که هر کی دلش بخواد میتونه کاملا رایگان دانلود کنه و شروع کنه به تجزیه تحلیلشون. خب فایدهش چیه؟ یکیش اینه که هیچ شخص یا سازمانی نمیتونه نظر خودش رو به عنوان حقیقت محض جا بزنه، چون بقیه هم به این اطلاعات دسترسی دارن. یکیش هم اینه که تمام آدما میتونن مشارکت داشته باشن و سرعت کشفیات ما بیشتر میشه.